دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه. من برگشتم با یه داستان ترسناک دیگه. قبل از اینکه شروع کنم اول کانال من رو لایک و سابسکرایب کنید. اگه دوست داشتید کامنت هم بذارید. اینو بدونید که همه تصاویر داستان من واقعی هست که خودم ضبط کردم. پشت خونه ما یه انباری قدیمی هست که همیشه یه جور حس عجیبی بهم میده. از بچگی همین حسو داشتم. شبها که به حیاط میرفتم، حتی اگه چراغای حیاط روشن بود، دلم نمیخواست به سمت اون انباری نگاه کنم. چه برسه بخوام برم نزدیکش. یه شب ساعت حدود 12 داشتم تو اتاقم تلویزیون میدیدم که صدای عجیبی اومد. اول فکر کردم از بیرونه، شاید باد زده، ولی بعدش دقت کردم و دیدم این صداها ادامه دارن. مثل اینکه یه چیزی یا یه کسی داره با یه ریتم خاص صدا تولید میکنه. خیلی ترسیده بودم، ولی کنجکاو هم بودم که برم ببینم قضیه چیه. یه چراغ قوه برداشتم و آروم از خونه بیرون رفتم. وقتی به سمت انباری نزدیک شدم، قلبم داشت از جا در میامد. اگه یه چیزی اونجا باشه باید چه کار کنم؟ در انباری قفل بود، اما عجیب بود که همون موقع بهش نزدیک شدم صدا قطع شد. ترسیدم، رفتم عقب. بعد یه صدای عجیب از داخل انباری شنیدم، انگار کسی داره تو تاریکی حرکت میکنه. میخواستم فرار کنم ولی یه چیزی نذاشت. چراغ قوه رو انداختم روی قفل، در آروم باز کردم. در که باز شد یه بوی بد عجیب اومد بیرون. انگار یه چیزی اونجا مونده بود و پوسیده بود. نور چراغ قوه رو انداختم تو انباری و چیزی دیدم که باور نمی‌کردم. یه سایه سیاه گوشه انباری نشسته بود، پشتش به من بود، داشت یه چیزی زمزمه می‌کرد. نمیفهمیدم چی میگه، اما صداش یه جورایی وحشتناک بود، انگار از یه دنیای دیگه میاد. چراغ قوه از دستم افتاد و خاموش شد. تو تاریکی اومدم عقب و درو بستم. بدو برگشتم خونه و درو پشت سرم قفل کردم. از اون شب دیگه پامو سمت انباری نذاشتم و هر بار که صدای عجیبی میشنوم سعی میکنم بیخیالش بشم و بهش فکر نکنم.